you're doing well and welcome to a very interesting video. As you know, a couple days ago, Oprah Winfrey had a very explosive and bombshell interview with Meghan Markle and Prince Harry. In this lesson, I'll be teaching you the most important words, phrases, and sentences that were used in this killer interview. So keep watching. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک درس جنجالی. توی این درس همونطوری که میدونین چند روز قبل اوپرا وینفری با پرینس هری و میگان مارکل یه مصاحبه جنجالی و خیلی خیلی داغ داشت که توی مصاحبه میگان مارکل و پرینس هری از اتفاقاتی که توی خانواده سلطنتی براشون افتاده بود صحبت کردن و باعث شدش که خیلی از رسانه‌ها و حالا افراد مختلف توی مدیا و تلویزیون به این موضوع بپردازن. همونطوری که میدونین از اونجایی که من دوست دارم که تا حدی که میتونم با اخبار روز رو برای شما آماده بکنم تا شما هم بتونین از اونها استفاده کنین، توی این درس میخوام بهتون تمامی لغت‌های مهم، عبارت‌ها، جمله‌ها و حتی یه سری جاها گرامرهای مهمی که توی این اینترویو استفاده شده بود رو باهاتون کار بکنم که شما هم بتونین کلاً بفهمین که اصلا کلاً این اینترویو راجع به چی بود و میگان مارکل و پرینس هری راجع به چه چیزایی داشتن توی این اینترویو صحبت می‌کردن. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو می‌بینید، لذت می‌برید و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد می‌گیرین. در ضمن اگر که ما رو در پیج اینستاگراممون هم دنبال بکنید، می‌تونید از ویدیوها و استوری‌های روزانه‌مون استفاده کنید. بریم سراغ درس امروز. بچه‌ها، درس در قالب متن و تخته است، یعنی ادغامی از متن و تخته هستش، مثل دروس اخبار قدیمیمون که من بیشتر خودم برگزارش میکردم. چون من دوست دارم هم متن رو ببینین، این متنی که شما دارین میبینین متن کامل اینترویو نیست، چون خودش تقریبا 125 دقیقه 30 دقیقه بود، خیلی طولانی بود. من هایلایت ها و مهمترین قسمتاش رو براتون آوردم. متن رو میبینین، داخل متن یه سری جاها قرمز شده و بولد شده، من اونا رو براتون گذاشتم و داخل روی تخته با هم دیگه بررسیشون می‌کنیم. بریم سراغ قسمت اول که تیکه تیکه های از صحبت های میگان مارکل و اوپرا وینفری هستش. میگان: I don't know how they could expect that after all of this time we would still just be silent if there is an active role that the firm is playing in perpetuating falsehoods about us. I've advocated for so long for women to use their voice and then I was silent. And then Oprah says, were you silent or were you silenced? And Megan says, the latter. خب میگه که I don't know how they could expect that after all of this time we would still just be silent if there is an active role that the firm is playing in perpetuating falsehoods about us. خب میگه که من نمیدونم که چجوری از ما انتظار داشتن که بعد از این همه مدت، این همه زبان که داشتن سعی می‌کردن که چیکار بکنن، perpetuating falsehood راجع به ما، حالا اینو معنیش بهتون میگم، یه سری کارا رو بکنن، انتظار داشتن که ما ساکت بمونیم و حرف نزنیم. این برای قسمت اولشه. حالا the firm was playing an active role in perpetuating falsehoods about us. perpetuate. خب بچه perpetuate، اولا اینکه اگر بخوایم فنتیکش رو با هم دیگه بنویسیم میشه چی؟ R control داریم، per، این صدای هستش، per، stress is on the second syllable, and then we have perpetuate. این هم صدای T هست، صدای مثل teacher، صدای چه رو به این صورت توی فنتیکا نشون میدیم. خب حالا perpetuating falsehoods. شاید falsehoods رو بتونید به خاطر وجود کلمه false حدس بزنیم. بچه‌ها falsehoods یه سینونیم خیلی راحت واسش میشه lies، چون جمعه، بس منم سینونیمش رو به صورت جمع نوشتم. So falsehoods means lies, something that is not true, or some things that are not true, or some things that are not true. حالا بیایم حدس بزنیم ببینیم چی میشه. اونا داشتن یه نقش مدام داشتن یه نقشی رو بازی میکردن، یا یک نقشی داشتن، نقشی رو بازی میکردن، نه، یک نقشی داشتن در
چی کردن دروغ در رابطه با ما فکر میکنیم توی مثلا فارسی چی میاد به ذهنمون؟ میتونیم بگیم که در انتشار دادن دروغ، در ادامه دادن دروغ. دقیقاً. پس perpetuate means to مثلا میتونیم بگیم که to spread, to continue something that is usually not true. یه چیزی رو که معمولاً یه چیزی که مثلا بده یا خوب نیست رو ادامه بدیم، یه چیزی که اشتباهه رو ادامه بدیم، ادامه دادن. توی این حالت perpetuating falsehoods میتونه دقیقاً یک سینونیم باشه واسه to spread lies and rumors. مثلا to spread lies and rumors. پس perpetuate means to continue something. حالا اگر واسه این دوتا بخوام یه فریز دیگه ای رو به عنوان سینونیم استفاده کنم، میتونم بگم to spread lies and rumors. ببینیم بچه، من میدونی علتش چیه براتون اینجوری نوشتم؟ به خاطر اینکه میخوام یاد بگیریم وقتی دارین یه متن میخونین چجوری واسه خودتون سینونیم بنویسین، نکته برداری کنین. مثلا همینجوری نوشتم. So, the firm was playing an active role in spreading lies and rumors about us. Perfect. The firm was playing an active role in perpetuating falsehoods about us. Perfect. خب این قسمت اول. حالا توی جمله بعدیش میگه I've advocated for so long for women to use their voice and then I was silent. خب I've advocated for women to use their voice. خب همونطور که کاملا مشخصه بچه، advocate اینجا it's a verb. حالا دقت کنین، advocate هم میتونه verb باشه هم میتونه noun باشه، اما شما اگر بخواین این لغت رو با عنوان noun استفاده کنین pronunciationش عوض میشه. پس من اینجا اول این نکته رو بنویسم. اگر بخوام با عنوان noun استفادهش بکنم، با یه رنگ دیگه براتون بنویسم، ببینیم پرونانسیشنش، صدای آخرش عوض میشه. یعنی میشه این که صدای اولشه advocate, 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 and the stress is on the first syllable. So this is a noun, advocate. میبینین شوا شوا کت. حالا اگه به عنوان verb استفاده کنم، این به عنوان نونه. اگر به عنوان verb بخوام استفادهش کنم، صدای آخر عوض میشه. یعنی میشه add و اینم که رنگ نداره. خب خدا رو شکر. یعنی میشه add و کیت. دیدید؟ استرس همونه، عوض نشده، فقط صدای آخر عوض شده. So, advocate is a noun, advocate is a verb. دقت بکنید صدای آخر کیت عوض میشه. چون این وربه میگم advocate, advocate. So, I've advocated for women to use their voice. بچه, advocate is a very good synonym for support, encourage, defend یا counsel. همه اینا معنی میده. من سالیان سال توی متن میگه که من سالیان سال مدافع زنان بودم که از صداشون استفاده کنن و حالا از من توقع داشتن که صدامو یعنی دهنمو ببندم و هیچ نگم، سکوت اختیار بکنن. So, synonyms for advocate as a verb, we can say support, we can say counsel, we can say what else, defend. همه اینا معنی میده defend. Okay? Perfect. I've supported women for so long to use their voice. I've encouraged women for so long to use their voice. همه اینا رو میتونیم جایگذاری کنیم. خب پس تو قسمت اولش میگه که نمیدونم چه جوری این آدمایی که مدام داشتن شایعات و دروغ‌هایی رو راجع به ما پخش میکردن و
بهش ادامه میدادن و دامن میزدن، از منی که سالیان سال واسه مدافع زنان بودن و ازشون میخواستم که صداشون رو بالا ببرن و شنیده بشن، از من توقع داشتن که به عنوان یه همچین زنی ساکت باشن و حرف نزنن. که بعد اپرا بهش میگه were you silent or were you silenced؟ ساکت بودی یا ساکتت کرده بودن؟ یعنی اونا نمیذاشتن تو حرف بزنی یا خودت سکوت اختیار کرده بودی. were you silent or were you silenced؟ کدومش؟ And Megan says the latter. بچه the latter وقتی میگیم the former the latter یعنی دومی، the former یعنی اولی. پس اگر گفته بود the former یعنی اولی I was silent، وقتی که میگه the latter یعنی اونا منو باعث شده بودن که ساکت باشم. خب این از این. بریم سراغ قسمت بعدی. Megan says they didn't want him to be a prince or princess and that he wasn't going to receive any security. And Oprah says, what? She says it was really hard. And then again, Oprah says, what do you mean? He wasn't going to receive security? And Megan says, this went on for the last few months of our pregnancy. Okay, خب. میگه که اونا خیلی راحته دیگه. اونا نمیخواستن که بچه آینده من یک پرینس یا پرینسس باشه، مشخص نبوده اون موقع هنوز جندرش چیه، و اینکه گفته بودن که ما هیچ سکیوریتی و امنیتی به بچت نمیدیم. که بعد اپرا میگه واقعا مثلا چطور ممکنه که یه همچین بچه‌ای رو بهش سکیوریتی ندن؟ اونم میگه بله خیلی سخت بود. And this went on for the last few months of our pregnancy. اوکی خب This went on خیلی راحت دیگه بچه، چیزی که راحت‌تر رو من سرش خیلی وای نمیسم. Went on means this continued. This kept going or even kept going on. All of them are correct. This continued or went on for the last few months of our pregnancy. اوکی بچه یه چیزی رو بهتون بگم. چرا گفته our؟ شاید پیش خودتون بگین که زایمان رو وقتی ما میگیم به نظر میاد چیز دیگه، بارداری که میگیم به نظر یه خانوم میاد. چرا گفته our؟ بچه وقتی توی زبان انگلیسی، حالا توی فارسی هم، فارسی خیلی کاربرد نداره ولی توی انگلیسی این کاملا صحیحه. مثلا یه زوج میخوان اعلام کنن که بچه دار میشن یا باردار هستن، میگن we're pregnant. دقیقاً هم درسته. So you can either say I'm pregnant or we're pregnant. وقتی میگی we're pregnant یعنی ما داریم بچه دار میشیم. پس our کاملا درسته، به جفتشون زن و شوهر برمیگرده. خب قسمت بعدی. Oprah says hold on a second that your son and Harry, Prince Harry's son, wasn't going to receive security. And Megan says, that's right, and also concerns and conversations about how dark his skin might be when he's born. بعد اپرا میگه که hold on a second, hold on, یه دقیقه صبر کن ببینم. یعنی میگفتم بچه تو و پرینس هری هیچ امنیتی رو نمیگه، در هیچ سکیوریتی رو بهش نمیدن، و میگه که کاملا درسته. Concerns and there were concerns and conversations about how dark his skin might be when he is born. خب concerns about, to have concerns about something means to be worried about something, to be concerned about something. So there were concerns about, they were concerned. پس اگه بخوام به عنوان verb استفادهش کنم میگم چی؟ concern هم verb هم noun. So they were concerned about. اینجا به عنوان verb من استفادهش کردم. They were worried about. How dark، نگران این بودن و همش به من میگفتن که پوست بچت چقدر ممکنه تیره بشه وقتی به دنیا میاد، چون حالا مثلا یه رگه سفید نداره. بهش میگفتن که there were concerns and conversations about how dark his skin might look when he's born. و همش صحبت این بود که پوست بچه من چقدر تیره میشه وقتی به دنیا میاد. That is called racism. نژاد پرستی. خب and Oprah says what? Who is having that conversation with you?
چه کسی یه همچین مکالمه ای رو میتونه اصلا باهات بکنه؟ یعنی انقدر خنده داره این حرف. Who's having that conversation with you؟ خب من having رو بچه براتون توی به حالت ایتالیک و قرمز نوشتم. چرا؟ چون توی ترمای پایین که مثلا elementary یا pre intermediate که هستی میگن یه سری وربا مثل like، مثل hate، مثل love نمیشه به صورت ing فرم بیاد. ولی لول‌های بالاتر که میایم میگن کاملا درسته که شما این ورب ها رو به صورت ing فرم بیارین. پس اگر لولتون پایینه و براتون عادیه بدونین که این از لحاظ گرامری کاملا صحیح هستش. Who's having that conversation؟ این هم داره امفاسیسش رو بیشتر میکنه، همین که داره میگه که دقیقاً تو اون زمان کی داشت با تو این مکالمه رو انجام میداد. میبینین؟ پس کاملا درسته. نگین چرا have به معنی داشتن اینجا اینجوری اومده. Megan: Not only was I not being protected, but that they were willing to lie to protect other members of the family, but they weren't willing to tell the truth to protect me and my husband. Okay. اینو توی تستای گرامری که چند وقت پیش براتون گذاشتم داشتم. خیلیاتون هم مشکل داشتین، اونجا هم توضیح دادم، بازم سریع میگم. دقت کنین. Not only was I not being protected، شاید براتون سوال پیش بیاد که چرا به جای اینکه بگه not only I wasn't گفته was I not. بچه‌ها دقت کنین. وقتی not only رو اوله، یعنی جمله تموم شده، حالا من میخوام یه جمله بگم که این جمله رو میخوام با not only شروع بکنم. وقتی شما این جمله رو با not only شروع میکنی و اول جمله میاری، یعنی تأکیدت روی اون مطلب خیلی بیشتره. و وقتی که این اتفاق میفته یه حالت اینورژن اینجا داریم که جای فعلمون و فاعلم عوض میشه. پس به جای اینکه بگم not only I wasn't میگم not only was I not. اوکی؟ پس وقتی که not only اول جمله میاد و من میخوام تاکید بیشتر داشته باشم، جای فعل و چیز رو عوض میکنم. حالا برای اینکه یه مثال بزنم خیلی سریع، مثلا میتونم نگاه کنین این دوتا جمله رو ببینین. I forgot my ticket. خب این یه جمله است. I lost my train. خب دو تا اتفاق افتاده اینجا. I forgot my ticket and I lost my train. من تیکتم و بلیتم رو فراموش کردم و قطارم رو از دست دادم. حالا میخوام بگم نه تنها تیکتم رو فراموش کردم، بلکه حتی قطارم هم از دست دادم. حالا میخوام not only رو اول جمله بیارم. چجوری میگم؟ میگم not only. خب دقت کنین. میخوام اول اینو بیارم. Forgot. Simple past. بچه simple past رو گفتیم وقتی بخوام تاکید بذارم یا سوالی کنم از چه auxiliary verbی استفاده میکنم؟ did. چون از خودش به تنهایی نمیتونم استفاده کنم. درسته؟ So not only نمیتونم forgot رو چجوری بیارم. اینجا مثلا I was not بوده، میدونستم چی رو باید بیارم اول، چون auxiliary verb helping verb داشتم، ولی اینجا که ندارم. پس چه auxiliary verbی میاد به کمکش؟ did. چرا did؟ به خاطر اینکه simple past'ه. حالا اگه past مثلا present perfect بود have has با توجه به فاعلمون. اگر مثلا past perfect بود had. پس با توجه به زمان فعلتون این میشه did. Not only did. حالا دقت کنین اینجا رو. did I. درسته؟ did I. چون دیگه did رو آوردم نمیتونم فعلا به صورت گذشته بیارم، بعد از گذشته خارجش کنم. دقیقاً مثل این که میگم I forgot I didn't forget. I lost I didn't lose. میبینید دقیقاً فعل از حالت گذشتهش در میاد. Not only did I forget. دقت کنین که اینو خیلی یادشون میره. Forget. پس دیگه forgot نیست. Not only did I forget my ticket, but حالا اینجا رو دقت کنین. I این دیگه همونه ها. اینو نمیتونی این حالت اینورژن واسه این رخ نمیده. But I also lost my train. So but I also lost my train. خب دقت کنید اینجا رو. I lost my train همون موند. اینورژن توی قسمت اول اتفاق افتاد برای تاکید بشه. حالا
بچه اینجا رو دقت کنین. اینجا رو هم میتونید بگید Not only did I forget my ticket but also I lost my train یا But I also lost my train. So چه اینو بیارین اینجا چه اینو بیارین اینجا جفتش درسته. اوکی؟ Totally correct. این خیلی کامنتره و خیلی حالت قشنگتری بهش میده. جفتشون grammatically درستن. هیچ ایرادی ندارن. So, not only did I forget my ticket, but I also lost my train. Not only did I forget my ticket, but also I lost my train. خب بچه‌ها این چون خودش منفی بود من منفی آوردم. اینو مثبت آوردم که ببینید تو هر دو حالتش. مثلا میتونم بگم که فکر کنید میتونم بگم که I میخوام یه چیزی بگم که دوباره اولش منفی باشه. مثلا I couldn't catch my train یا I didn't catch my train, I lost my ticket. این خیلی doesn't make sense. Not only did I not catch my train, not only did I not catch my train. دقت کنین این ناته بعدش میاد. خب شما فقط auxiliary verb رو میارین اینجا. Okay? Perfect. They weren't willing to tell the truth, but that they weren't willing to tell the truth. گاهن هم میتونین also رو حذفش کنین. مثلا این توی صحبتاش also رو حذف کرده بود. که به تفاوت‌ها دقت کنین بچه‌ها. بعضی وقتا خیلی خیلی دقیق و جزئی میشین توی یه سری مسائل که وقتی توی محاوره اتفاق میفته حتی توی چنین مصاحبه پروفشنالی میبینین که نه اصلا تو حقیقت اصلا also رو نیاورده. فقط بات خالی آورده و that's right. That's totally correct. خب They weren't willing to tell the truth. They weren't willing to. I'm willing to do something. To be willing to do something means to like to do something willingly. دقیقاً همین تنها چیزی که سینونیمی که مثلا میتونیم بهش بگیم میتونیم willingly به صورت adverb بگیم to like to do something willingly. بخوای یه کاری رو انجام بدی مشتاق باشی یه کاری رو انجام بدی. و قسمت بعدی پس این دیگه کامل فهمیدیم. میگی که من حتی نه تنها منو محافظت نمی شدم پسیو نه تنها محافظت نمی شدم بلکه اونا حاضر بودن که راجع به بقیه دروغ بگن که ازشون محافظت کنن اما راجع به من حاضر نبودن که حتی راست بگن که ازم محافظت کنن. پس محافظتش که نمی‌کردن هیچ حتی حقایق هم نمیگفتن که باز مثلا یه محافظتی دریافت بکنه هیچی. خب Megan says, but I knew that if I didn't say it, that I would do it. And I just didn't want to be alive anymore. That was a very clear and real and frightening constant thought. خب این بچه یه جمله قبلش گفته بود بعد اومده گفته but I knew that if I didn't say it, that I would do it. حالا با توجه به jumle بعدی میفهمیم اون جمله معنیش چیه. I just didn't want to be alive anymore. دیگه نمیخواستم زنده باشم. That was a very clear. این فکر یک فکر کاملا شفاف، واقعی و ترسناک مدام بود. میبینید تمام اینا صفتهای thought هستن. That was a very clear, real, frightening, constant thought. حالا جمله اول رو میتونیم معنیشو بفهمیم. حالا فهمیدیم اگر نمیخواستم راجع به کشتن خودم حرف بزنم میدونستم که حتما این کارو میکنم. پس دوست داشتم که راجعش با یکی حرف بزنم که این کارو نکنم. متوجه شدین؟ خب دیگه اینا ننوشتم براتون چون آسون بود. خب بریم سراغ قسمت بعدی. She continues saying that the idea of our son not being safe and also the idea of the first member of color in this family not being titled in the same way that other grandchildren would be. حالا کدوم فکر اذیتش میکرد؟ فکر این که پسر من قرار نبود که امن باشه
و فکر این که پسر من میشد چی؟ The idea of the first member of color. بچه ها member of color چی میگیم؟ member of color آدمایی هستن که متاسفانه واقعا اصلا گفتنش هم خنده داره. مثلا افرادی که ما بهشون میگیم سیاه پوست، افراد رنگین پوست میتونیم بگیم، افرادی که وایت نیستن به حالت جنرال member of color میشن. اون افراد سیاه پوست دورگه میشن members of color. یعنی چی؟ They have different skin color. رنگ پوستشون فرق میکنه و فکر این که بچه من قرار بود توی این خانواده اولین فردی بشه که رنگ پوستش متفاوته و به خاطر همین not being titled in the same way that other grandchildren would be و به خاطر همین موضوع اون جوری که بقیه نوه های این خانواده نامگذاری میشدن نامگذاری نشه. چرا؟ چون گفته بودن که ما بهش لقب پرینس یا پرینسس نمیدیم. خب not being titled, not being named. حتی میتونیم بگیم respected kind of. So not being named, titled, not being named میتونه سینونیمش باشه. خب پس این همه این فکرای ترسناک شفاف مدام، فکر این که بچه من اولین فردی میشد که رنگ پوستش متفاوته و اونجوری که بقیه نوه ها رو نامگذاری میکنن نامگذاریش نمیکردن و محافظت نمیاد، امنیتش برقرار نبود، همه اینا منو به فکر خودکشی مینداخت. خب این تخته بچه تموم شد، بریم با تخته بعدی برگردیم. خب بریم سراغ تخته دوم و تخته آخر. بازم بچه قسمت های مهمترش رو که میخوام براتون معادل و سینونیم بنویسم براتون نوشتم. خب ادامه مصاحبه. Megan says but we had to go to this event and I remember him saying I don't think you can go and I said I can't be left alone. خب آخرین چیزی که تو تخته قبلی بررسی کردیم این بود که همش فکرش درگیر بچه و اون حرفا و کانورسیشنایی که در رابطه با پوست بچه زده بودن بود فکرش و دوست داشت که با یکی حرف بزنه. و حالا اون قسمت دیگه اینترویو رو من نبردم، راجع به این درس صحبت کنم که یه مراسمی بود و دقیقاً روزی که این مراسم بود من همه این فکرا به هم هجوم آورده بود. حالا we had to go to this event and I remember him saying I don't think you can go and I said I can't be left alone. و من به یاد میارم که ما باید به اون مراسم میرفتیم و یادم میاد I remember him saying who Prince Harry. یادم میاد که هری به من گفتش که فکر نمی کنم تو اصلا شرایط اینو داشته باشی که بیای، یعنی از لحاظ روحی حالت خوب نیست که بیای. And I said I can't be left alone. بچه to be left alone means یه سینونیم فوق‌العاده خوب. اولین لغت کتاب 504 واژه ضروری که فکر می‌کنم همه دنیا با این لغت آشنان. یه سینونیم اگر بخوایم بهش بگیم میگیم چی؟ abandon. حالا چون به صورت adjective باید بیاد I don't want to be abandoned. ایدیشو یادتون نره. I don't want to be abandoned. I don't want to be left alone. I don't want to be apart from others. I don't want to be kind of lonely, kind of. So نمیخوام که تنها بذاری به حال خودم تنها باشم. نمیخوام تنهام بذاری. I don't want to be left alone. I can't be left alone. I can't be abandoned. I can't be apart from others. همه اینا معنی میده. و این جمله رو به هری گفته. حالا Oprah says because you were afraid of what you might do to yourself. Because you were afraid of what you might do to yourself. به خاطر اینکه تو میترسیدی از کاری که ممکنه با خودت بکنی. Megan says and we went and that picture if you zoom in what I see is how tightly his knuckles are gripped around mine. اوپرا بهش میگه پس تو میخواستی بری چون میترسید اگه نری یه بلایی سر خودت بیاری. و حالا اینجا داره راجع به تصویری که از همون شب مهمونی و اون مراسم ازشون بیرون اومده بود صحبت میکنه که حالا عکسو سرچ کنیم میاد. میگه و ما رفتیم and there is a picture that if you zoom in اگه زومش بکنین what I see is how tightly his knuckles are gripped around mine. خب من این ماژیکا رو بذارم.
What I see اون چیزی که من میبینم is how tightly فکر کنید دسته یکی رو گرفتیم how tightly his knuckles are gripped around mine. اون چیزی که تنها چیزی که من توی عکس میبینم وقتی زوم میکنی اینه که چقدر بچه ها ناکل میشه اینجا. دیدی مثلا دستا رو میشکونین اینا میشه ناکلاتون، ناکلای دستتون میشه چی بهش میگیم نمیدونم. میگه اگه عکس زوم کنی میبینید دستش چقدر محکم تو دست من گریپت شده. خب این یعنی این knuckles are gripped around mine. You can see the whites of our knuckles because we're smiling and doing our job. You can see the whites of our knuckles. بچه‌ها whites of our knuckles یعنی چی؟ وقتی دستتون رو ببینید محکم می‌کنی می‌بینید اینجاتون سفید میشه، دقیقاً میشه the whites of our knuckle. The whites of our knuckles. You can see the whites of our knuckles. وقتی دستتون رو فشار میدین ناکلاتون سفید میشه و میتونین قشنگ سفیدی دستمون ببینین because we're smiling and doing our job. و دارین به خاطر اینکه دارین میخندین و کاری که باید بکنیم رو میکنیم. But we're both just trying to hold on. We're both trying to hold on. Another important phrasal verb. بچه‌ها اما کاری که ما میکردیم این بود که فقط نشون بدیم که خوبیم، فقط ادامه بدیم. We were both trying to keep going. We were both trying to keep going. We were both trying to keep going. We were both trying to persevere. میتونیم مثلا بگیم یه لغت مثلا بخوایم بالاتر بگیم لول بالاتر persevere. We were both trying to persevere. We were both trying to be strong. We were both trying to survive somehow. To fake. We were both trying to fake. فقط fake کنیم اون لبخنده رو که بتونیم دووم بیاریم. So hold on, keep going, persevere. همش معنی میده. بریم سراغ قسمت بعدی. خب میگه که Oprah says, well, the way you're describing this, it's like you were trapped and you couldn't get help. مهمه. ولی دیگه ننوشتمش. The way you're describing this, اونطوری که تو داری اینو واسه من describe میکنی، شرح میدی, it's like شبیه اینه که you were trapped. You were trapped. بچه دقت کنین. دی نیستا trapped. Trapped. You were trapped. مثل اینه که you were imprisoned. You were forced to do something. تو زندانی شده بودی. به دامت انداخته بودن یا یه جا برداشته بودن مبهوست کرده بودن and you couldn't get help. و نمیتونستی کمک بگیری. You couldn't get help. وربی که استفاده میکنم get هستش بچه برای help. Even though you're on the verge of suicide. Even though you're on the verge of suicide. خب بسیار مهم. You're on the verge of suicide. خب suicide که میدونین چی میشه دیگه میشه the act of killing yourself. خب حالا on the verge of suicide means on the edge of suicide. You were so likely to commit suicide. You were so likely to kill yourself. You were about to commit suicide. پس اگه بخوام سینونیم بنویسم you are on the verge of suicide. You are likely. دقت کنم بچه دیگه آرشو نمی‌نویسم. To be. You're likely to commit suicide. Suicide. دقت کنیم بچه یکی دیگه از وربایی که واسه suicide استفاده میکنیم commit هستش. You were or you are about to commit suicide. You were so close to it. خیلی بهش نزدیک بودی. Okay? On the verge of something. On the edge of something. To be so near and close to something. خب. و میگه که خب تو همش احساس میکردی که مبهوس شدی و در مرز خودکشی بودی. روی مرز خودکشی بودی. خیلی نزدیک بودی که خودکشی بکنی. That's what you're describing.
That's what I'm hearing. این چیزی که تو داری تشریح میکنی و من دارم میشنوم. And Megan says yes. Oprah says, and that would be an accurate interpretation. Accurate interpretation. بچه دوباره دقت کنین. صدای این ته بعداً براتون یه ویدیو درست میکنم بهتون یاد میدم تا حدود چه جوری اینو تشخیص بدین. ایت یا ات هستش. صدای این ته بچه دوباره ایت نیستا. accurate. ات میشنوین یعنی ات میشنوین. accurate نیست. accurate. accurate. accurate means exact, correct. Exact, correct. Is that an accurate interpretation? Is that a correct interpretation? و interpretation بچه ها میشه noun دیگه. T-I-O-N. interpretation. noun means comprehension, understanding, translation نمیتونیم بگیم چون فرق میکنه. definition or description یه جورایی میتونیم بگیم. آیا این تشریح درستیه؟ دقیقیه؟ این چیزی که تو داری میگی و این چیزی که من الان توصیفش کردم از شنیده های تو is that or would that be an accurate interpretation? و Megan says that's the truth. حالا میریم سراغ پرینس هری از اینجا به بعد ببینیم چی میگه. What I was seeing was history repeating itself. What I was seeing was history repeating itself. چیزی که من داشتم میدیدم این بود که تاریخ داشت خودش رو دوباره تکرار میکرد. این جمله معنیش چیه؟ اتفاقی که برای مادرش یعنی پرنسس دایانا افتاد و حالا مثلا صحنه سازی کردن که مرد. اینجوری این اتفاق افتاد. So این نگران بود که اگر این داستان توی آینده ادامه پیدا کنه ممکنه که هیستوری خودش رو ریپیت بکنه. یعنی تاریخ دوباره میگن مثلا ما اینجوری نمیدونم شنیدین میگن اینو تا حالا شنیدین که میگن هر چند سال چند صد سال یه بار تاریخ دوباره تکرار میشه. دقیقاً همینه. What I was seeing was history repeating itself. حالا چیزی که من اینجا براتون نوشتم بچه‌ها چرا نکتهشو میخوام بگم چیه. What I was seeing was history that was repeating itself. That was repeating itself. و این that was حذف شده. خب این نکتهش رو میخواستم بگم. What I was seeing was history that was repeating itself. What I was seeing was history repeating itself. چیزی که من داشتم می‌دیدم بود که تاریخ داشت خودش رو تکرار میکرد. But more perhaps or definitely far more dangerous. Perhaps or even definitely far more dangerous. Way more dangerous. A lot more dangerous. پس far رو میتونم بگم way. A lot. Far more dangerous. Way more dangerous. A lot more dangerous. خیلی خطرناکتر. وقتی far رو داریم بیشتر میکنی یعنی از خطرناکتر تأکیدش یه کوچولو بیشتره. خب because چرا حالا فکر میکردم که تاریخ داره خودش رو تکرار میکنه و خیلی هم خطرناکتر. حالا چرا؟ Because then you add race in. race قبلا راجبش براتون توضیح دادم. نژاد. چرا؟ چون داشتن نژاد رو بهش اضافه میکردن. رنگ پوست بچهش. And you add social media in. و شما داری فضای مجازی رو بهش اضافه میکنی. اون موقع فضای مجازی نبود. الان هست. And when I'm talking about history repeating itself, I'm talking about my mother. و وقتی من دارم راجع به تکرار تاریخ صحبت میکنم راجع به مادرم دارم صحبت میکنم. When you I got goosebumps. When you can see something happening in the same kind of way, وقتی میتونی ببینی، وقتی داری میبینی که یه چیزی تقریباً به همون مدل داره اتفاق میفته دوباره، داره وقوع میده. When you see something happening in the same kind of way, in the same kind of way, anybody would ask for help. Anybody would ask for help. هر کسی درخواست کمک میکنه. یه ذره بالاتر بچه get رو دیدیم. پس get help. Ask for help. تمام اینا کالوکیشن هایی هستن که با help میاد. اینا رو بنویسین یه جا واسه خودتون. Ask the system which you're a part of, especially when you know there is a relationship there that they could help, and share some truth or call the dogs off
whatever you wanna call it. خب این قسمت مهمه. وقتی من داشتم میدم این اتفاق به همون شکل داشت میافتاد، هر کسی هم جای من بود تقاضای کمک میکرد. ask for help، درخواست کمک کردن. و از اون سیستمی که تو جزئی از اون هستی، the system which you're a part of، و اون سیستمی که تو جزئیش هستیش، especially when you know. بچه دقت کنین، یه especially داریم با ای شروع میشه، یه دونه داریم با س شروع میشه. this is especially. و به خصوص این که تو میدونی یک رابطه‌ای باهاشون داری، تو باهاشون رابطه داری، از اون سیستم دور نیستی و میدونی که میتونن کمکت بکنن یا یه حقیقتی رو بهت بگن یا چیکار بکنن. call the dogs off یا هر چیز دیگه‌ای که اسمشو می‌خوایم بذارین، این کار رو 100% می‌کردین اگر جای ما هم بودیم. یعنی ما رفتیم سمت اون سیستم، ازشون خواستیم حقیقت رو بگن، کمکمون کنن و یا چیکار کنن. call the dogs off. بچه‌ها فکر کنم اینو بله یادم رفته بنویسم. اینجا براتون می‌نویسم. جمله‌اش چیه؟ call the dogs off whatever. اوکی همین فقط می‌نویسم. to call the dogs off or حتی میتونیم بگین to call off the dogs. جفتش هم درسته، هر دو صورتش درسته. call the dogs off or to call off the dogs. ببخشید بچه ها بیرون خیلی باد یاد، نمیدونم صداشو میشنوین یا نه. فکر کنم همه چی الان پرده رو بکشم رفته رو هوا. خب to call the dogs off or to call off the dogs means اینجوری فکر کنید. ببینید call off کردن سگ معنیش اینه، ولی ما لغوی معنی نمی کنیم که یعنی پراکنده کنی سگا رو برن، یه کاری کنی دیگه هر صداشون رو نشنوی، دور بشن. این کار یعنی چی؟ definitionش این میشه to tell someone. خوب گوش بکنید. to tell somebody to stop annoying, damaging, hurting، همه اینا من bothering, criticizing others. To tell someone to stop annoying, damaging, hurting, criticizing others. به یک کسی بگی که دست از سر دیگران برداره و دیگران رو اذیت نکنه، دمیج نکنه، حالشون رو خراب نکنه، انتقاد نکنه، دست از سرشون برداره. به یک کسی بگی که دست از سر یک کسی دیگه برداره. این فرد همون داگه میشه که همش داره حرف میزنه، سر و صداش میاد. پس اینجوری واسه خودتون اینترپرت بکنید، اینجوری واسه خودتون معنی بکنینش. To tell someone to stop annoying, damaging, hurting, criticizing others. خب میگه وقتی این اتفاق داشت میافتاد و تو میدونی به سیستمی وابسته هستی که یه رابطه‌ای براشون داری و میتونستن چیکار کنن. They could help، کمکت کنن. Share some truth، یه سری حقایق رو راجع به شما به دیگران بگن. Or call the dogs off or call off the dogs or whatever you call it. یا وقتی میتونستن به مردم، مدیا، اون کسایی که داشتن پشت سر ما حرف میزدن، انتقاد میکردن، ما رو دمیج میکردن، اذیتمون میکردن روحی و روانی، اونا رو پراکنده کنه و ساکت کنه، ولی نکردن. متوجه شدین؟ خب حالا Oprah says your dad stopped taking your calls. What did he stop taking your calls? بچه to take someone's call دیگه ننوشتم چون آسونه means to answer someone's call. Why aren't you taking my calls? Or why don't you take my calls? Or why aren't you answering my calls? Why don't you answer my calls? وقتی که اینو به صورت continuous form یا به صورت استمراری میگم why aren't you answering my calls یعنی چی؟ دارم تاکیدش رو بیشتر میکنم، یعنی هی دارم بهت زنگ میزنم تو هم هی جواب نمیدی. Why don't you answer my calls؟ انگار یه ذره تاکیدش کمتره. مثل این که بگم she nags a lot or she's nagging all the time. وقتی میگم she's nagging all the time یعنی دارم تاکیدش رو بیشتر میکنم. خب پدر جوابتون نمیداد. چرا؟ میتونی بگی چرا. He says because I took matters into my own hands. I took matters into my own hands. بچه‌ها
معنی این جمله اینه to take matters into someone's own hands or someone's hands یعنی to deal with something yourself now that you know other people didn't help you or will not help you. To start dealing with something, struggling with something yourself because you know other people wouldn't help you. شروع کنی با یه چیزی خودت سر کله بزنی، خودت دست به کار بشی، خودت هم باهاش روبرو بشی چون میدونی بقیه برات کاری نمی‌کنن دیگه. So we can say to deal کاش با یه رنگ دیگه بنوشتم. To deal with something all by yourself, all alone, because you know other people wouldn't help you, wouldn't support you. Okay? خب چرا جوابتو نمیداد؟ به خاطر اینکه من انقدر رفته بودم سمتشو دیدم کمکم نمیکنه دیگه خودم دست به کار شده بودم. I took matters into my own hands. خودم همه چی و همه چی به تنم مالیده بودم. خودم میخواستم با همه چی دیل بکنم، با همه چی روبرو بشم. It was like I need to do this for my family. و این مثل این بود که من دوست داشتم این کار رو واسه خانواده‌ام بکنم. This is not a surprise to anyone. و این اصلا موضوع شگفت انگیزی نیست. یعنی چی؟ یعنی هر کسی واسه خانواده‌اش این کارو میکنه. It's really sad that it's got to this point. It's sad that it's got to this point. خیلی ناراحت کننده است که این موضوع به اینجا رسیده. بچه‌ها این عبارت رو من بعدا براتون هایلایت میکنم. بذارین همین الان هایلایت کنم. این عبارت معنیش یعنی چی؟ بذارین بولد کنم و قرمز. خب It's sad that it's got to this point. خیلی غمگین کننده است که به اینجا رسیده. It got to this level. But I've got to do something for my own mental health. I've got to. I have to. I should. I must. بعد یه کاری برای چی کنم؟ My own mental health. mental و health رو بچسبونیم بغل هم دیگه معنیش در میاد. برای سلامتی روحی خودم هم که شده. My wife's and for Archie's as well. Archie اسم پسرشونه. برای سلامتی روحی خودم، همسرم و پسرم آرچی. Because I could see where this was headed. I could see where this was headed. I could see where this was going. داشتم میدیدم که این داشت به کجا میکشید، به کجا داشت میرفت. حالا توی قسمت آخر بچه‌ها 2 تا پاراگراف داریم از خانواده و باکینگهام پالیس که داده بودن بعد از دیدن اینترویو که میگه The family is saddened to learn how challenging the last few years have been for Megan and Harry. خانواده The family is saddened. بچه‌ها to sadden someone it's a verb. دقیقاً means to make someone sad. To make someone feel sad. So to رنگم نداره اینا هیچ کدوم. To make somebody sad. To make somebody sad. The interview has made the family sad. Exactly. So میتونیم اینجوری بگیم. The interview has made the family sad. این مصاحبه خانواده رو ناراحت کرده. The family is saddened by the interview. خانواده به خاطر دیدن اینترویو ناراحت هستن. و حالا جمله اصلیش اینه. The family is saddened to learn که بفهمه how challenging the last few years چقدر چالش برانگیز بوده این سالهای اخیر برای مگان و هری. Adding that the issues raised particularly that of race are concerning. و خیلی ناراحت میشیم که میبینیم که مشکلات نژادی داره توی این اینترویو. خب رو حرف از نژاد و رنگ پوست شد دیگه و میگه بیشتر از اون ناراحت میشیم به خاطر حرفایی که در رابطه با نژاد توی اینترویو زده شد. رنگ پوست بچه‌ش منظورشونه. Buckingham Palace said while some recollections بچه‌ها recollections
while some recollections may vary. Recollection means memory. So recollections, memories. میدونین از چی میاد؟ از اون نمیاد ولی خیلی نزدیک هستش به recall کردن هست. verb to recall something, to remember something. recall, recollection. میبینین شبیه هستن، میتونین دوتا رو با هم دیگه یاد بگیرین. با از هم نمیان ولی شبیه هن. recall به خاطر آوردن، recollection. While some recollections may vary, they are taken very seriously and will be addressed by the family privately. میگه که خب اون چیزایی که ما یادمونه ممکنه متفاوت باشه و یه سری چیزا خیلی بیش از اندازه جدی گرفته شده، یا مثلا شاید مثلا این منظوری نبوده، اونا یه جور دیگه برداشت کردن یا اینترپرت کرده بودن و این حتما به صورت خصوصی توسط خانواده بحث و بررسی میشه، بهش پرداخته میشه. Harry, Meghan and Archie will always be much loved family members. و هری و میگن و بچهشون آرچی همیشه جزوی از باد الان منو میبره، جزوی از اعضای دوست داشتنی این خانواده، اعضایی که بهشون عشق ورزیده میشده باقی میمونن. اینم از درس امروز بچه. من خیلی دوست داشتم این درس رو براتون کاور کنم، یه کوچولو طولانی شد ولی دوست داشتم تمام نکته‌هاشو بگم. خیلی خیلی آسون بود، یعنی خیلی راحت فهمیدنش. اصلا لغت‌های سخت، عبارتایی که پیش خودتون فکر کنین وای الان ما نمیفهمیم توش به کار برده نشده. هنوز متاسفانه اینترویو کاملش اونجوری که باید همه ببینن بیرون نیومده و فقط تیکه تیکه هاش هست. اینترویو کاملش 135 دقیقه هستش که حالا کسایی که توی آمریکا هستن یا حالا خارج از ایران هستن میتونن از CBS ببینن این اینترویو رو اگه خواستن و اشتراک بگیرن و غیره. امیدوارم که لذت برده باشین. اگر خواستین میتونید اینترویو رو سرچ بکنید توی گوگل، براتون بیاد تیکه هایش رو خواستین ببینید، ولی این تمام اون چیزای مهمی بود که توش اتفاق افتاده بود. عکس تخته و فایل وردی که براتون آماده بود و در حین درس بهش میپرداختیم هم براتون داخل چنل تلگراممون گذاشته شده، میتونین بردارین. اگر سوالی هم دارین حتما این پایین ازمون بپرسین. امیدوارم که لذت برده باشین. اگر دوستش داشتین حتما لایکش بکنین که من ببینم کلی انگیزه بگیرم. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye-bye.